سلام، بریم با هم جاروشارژی دایسون مدل V15 سابمارین رو آنباکسش کنیم که این روزا حسابی ترند شده و قوقا کرده. خب این جاروشارژی سریای خیلی مختلفی داره و مکشش خیلی قویه و جزو بهترین مدلای جاروشارژی دایسونه و بسته‌بندیش هم که دارید میبینید چقدر باحاله و مرتبه. این سریاشه که من چیدمشون کنارم تا واسهتون توضیح بدم حالا هر کدومش چه استفاده ای میشه. این موتورشه که یه صفحه لمسی داره که شما میتونید درجه استفاده رو انتخاب کنید و حالا اون مقدار میکروبایی هم که رو زمین هست رو نشون میده. محفظه آشغالاشه که خب تاچ میشه، باز میشه، خیلی راحت تخلیه میشه و باتریشه که 1 ساعت به ما شارژ میده و باتری یدکش هم بیرون وجود داره، شما میتونید باتری دیگه هم بگیرید. سیم شارژرشه که خب به این باتری نصب میشه و شارژش میکنه. این سری تیشه که خب حالا سری تیش مخزن آب تمیز و کثیف داره، بعد خیلی راحت میتونید بازش کنید، داخلش آب تمیز بریزید و آب کثیف هم از اینجایی که الان بهتون نشون میدم تخلیه میشه و بعد استفاده خیلی راحت میتونید سری تیش هم بشورید، قابل شستشوه و حالا بعد دوباره بسته میشه و فیکس میشه دوباره سر جاش. این هم که زیره این سری تیه که خب حالا آب کثیف نریزه تو خونه و کثیف نکنه دوباره. سری اصلیش اینه که جارو میشه و حالا اینجا یه دونه سویچ داره واسه روی فرش جارو کردن. اگه بزنش رو حالت منفی این دوتا قرمزا میرن پایین و خیلی راحت میتونید جارو کنید رو فرشو، ولی اگه رو حالت مثبت باشه رو فرش جارو کردنش سخته. این سری لیزریشه، خیلی باحاله، ریزترین ذرات رو زمین رو بهتون نشون میده. این هم که سریع واسه کسایی که پت دارن تمام موها رو از رو تخت و مبل خیلی راحت جارو میکنه، خیلی باحاله. بعد این که خب اینم که واسه پرده و مبله که حالا تغییر میکنه. اینم که خب سری معمولیه که واسه جاهایی که نمیشه اون سری‌ها رو استفاده کرد. اینم که دسته خود جاروه و میریم واسه این جایگاهی که حالا چند تا پیچ توش داره، شما میتونید اینو فیکس کنید روی دیوار و جاروتون رو روش بذارید، خیلی باحاله و خیلی هم محکمه. این دوتا جایی هم که پایین داره میتونید این دوتا سری به صورت تزیینی بذاریدش روش و حتی اگه خواستید جابجا بشید یه فشار میارید دوباره باز میشه، میتونید پیچا رو باز کنید و یه